شاید تو فیلم‌ها، مستندا یا حتی تو گپ و گفتای دوستانه یه عالمه داستان در مورد این که چطوری باید تو دل طبیعت زنده بمونی شنیدی. راستشو بخوای خیلی از این حرفا کلاً غلطن و اگه بهشون اعتماد کنی ممکنه واقعاً به مشکل بخوری. بیا چند تا از این ترفندهای اشتباه رو با هم بررسی کنیم تا بدونی حقیقت چیه. حتما توی برنامه‌های بقا دیدی که یه نفر ادرار خودش رو مینوشه، چون اکثرا آبه. اما واقعیت اینه که ادرار پر از سمومیه که بدن داره سعی میکنه از شرش خلاص شه. نوشیدنش فقط فشار بیشتری به کلیهات وارد میکنه و بدتر کمابت میکنه. یه باور رایج دیگه اینه که آبو بجوشون، حله. درسته که جوشوندن باکتری ها و ویروس ها رو از بین میبره، ولی اگه توش فلزات سنگین یا مواد شیمیایی باشه همچنان خطرناکه. پس اگه آبی مشکوکه فقط جوشوندن کافی نیست. اگه یکی دچار سرمازدگی شده نباید بپره توی آب داغ. تغییر دمای ناگهانی میتونه باعث ایست قلبی بشه. بدن باید کم کم گرم بشه، نه یهویی. دیدی تو فیلم‌ها یکی از دست زنبورا فرار میکنه و میپره تو آب؟ اشتباهه. زنبورا بالا منتظر میمونن تا سرتو بیاری بیرون و خب بقیه‌شو میدونی. دویدن به سمت بالای کوه برای فرار از آتش فاجعه است. آتش همیشه سریعتر به سمت بالا حرکت میکنه، مخصوصا توی شیب. با هر 10 درجه شیب سرعتش 2 برابر میشه. تو فیلم‌ها طرفو مار نیش زده، یکی میاد زهر رو با دهن میمکه. ولی زهر خیلی سریع وارد جریان خون میشه و این کار نه تنها بیفایده است بلکه ممکنه زخمو بدتر کنه. دیدی کاراکترهای فیلم بیابون کاکتوس میبرن و از توش آب میخورن؟ حقیقت اینه که بیشتر مایعات داخل کاکتوس سمی‌ان. نتیجهش اسهال، استفراغ و تشنگی بدتر. میگفتن خزه فقط سمت شمال درخت رشد میکنه، اما در واقع خزه هر جا که مرطوب و سایه داره باشه رشد میکنه. پس دنبال کردنش میتونه تو رو گیج کنه و دور خودت بچرخونه. وایستا، اگه خرس دیدی خودتو به مردن نزن. برای خرس سیاه یا همون بلکبر این یعنی یه شام راحت. برخورد درست بستگی به نوع خرس داره و اشتباه کردن میتونه مرگبار باشه. اگه خیلی تشنه‌ای برف نخور. برف دمای بدن رو میاره پایین و ممکنه باعث سرمازدگی بشه. اگه انگشتات یخ زده اصلاً نمال. یخ‌های ریز داخل پوست با مالش بیشتر آسیب میزنن. آتیش تو غار خطرناکتر از چیزیه که فکر میکنی. سنگ‌ها میترکن، دود تو غار جمع میشه و ممکنه خفت کنه. میگن دنبال پرنده ها برو تا آب پیدا کنی، اما پرنده ها هر جا دلشون بخواد پرواز میکنن. راه گم کردن تضمینی. اگه دیدی یه حیوان داره چیزی میخوره، به معنی عمدودن اون غذا برای ما نیست. ما شکلات میخوریم ولی برای سگ سمیه. سرپناه‌های باز مثل لینتو ممکنه تو فیلم‌ها خوب باشن، ولی واقعاً تو سرما مثل اینه که بی‌پناهی. گرما رو نگه نمی‌دارن. میگن بیشتر گرمای بدن از سر خارج میشه. نه دقیقاً. سر فقط 10% گرما رو از دست میده. پس بقیه بدنت هم فراموش نکن. زمانی میگفتن بستن تورنیکه باعث قطع عضو میشه، ولی اگه خونریزی شدید باشه، تورنیکه میتونه جون نجات بده. میگن اگه کوسه حمله کرد بزنی به بینیش، ولی بهتره بزنی به چشم یا آبشور، چون هدف بزرگتر و مؤثرتریه. قدیما در چارچوب امن‌ترین چای خونه بود، ولی الان دیگه نه. توی زلزله بهترین جا زیر میز محکم و پایداره. برخی فکر میکنن موقع طوفان پنجره رو باز کنن تا فشار تنظیم بشه، ولی در واقع این کار فقط باد و آوا رو میکشونه داخل خونه. اگه دیدی یه نفر خیلی خسته است و تو سرما میخواد بخوابه، جلوشو بگیر. خواب تو سرما یعنی بدن داره خاموش میشه. باید بیدار نگهش داری و کم کم گرمش کنی. تامپون فقط برای خونریزی‌های سطحیه، نه زخمای عمیق یا گلوله خوردگی. رفتن بالای درخت برای فرار از خرس سیاه بدترین کار ممکنه. اون خیلی راحت از درخت بالا میره. گوشت شکار بدون چربی، مثلا فقط گوشت آهو یا خرگوش، میتونه باعث یه بیماری بشه که بهش میگن گرسنگی خرگوش. بدن برای زنده موندن فقط به پروتئین نیاز نداره و چربی و مواد مغذی هم لازمه. تو فیلم‌ها 2 تا چوبو میمالن و آتیش درست میکنن. واقعیت اینه که اون بیشتر باعث زخم شدن دستت تا آتیش. تست نرم بودن چوب با ناخن همیشه جواب نمیده. بعضی چوب‌های نرم افتضاح هم، بعضی سخت عالی‌ان. پناه گرفتن زیر پل بتونی بزرگ تو طوفان نه تنها امن نیست، بلکه بادو متمرکز میکنه و باعث مرگ خیلیا شده. فکر میکنی اگه کلیداتو بذاری بین انگشتات، مشت قوی‌تری داری؟ در واقع فقط دستت رو زخمی میکنی و فایده‌ش هم کمه.
غذاهای نظامی یا همون اماریا خوبن، ولی برای استفاده کوتاه مدتن. مصرف طولانی دستگاه گوارشتو به فنا میده. شکار توی شرایط سخت؟ حتی حرفه‌ای‌ها هم سخت شکار میکنن، چه برسه به بقیه. حیوونا سریع پنهون میشن. خون حیوانات با اینکه بیشترش آبه ولی باکتری و انگل داره. مریضی توی بقا بدتر از گرسنگیه. چاقو رو داغ کنی و بذاری روی زخم، فقط باعث سوختگی میشی، نه بند اومدن خون. اگه تو جریان خطرناک دریا گیر کردی، مستقیم به سمت ساحل شنا نکن. موازی با ساحل شنا کن، تو از جریان خارج شی. توی رعد و برق دراز نکش روی زمین. بهترین حالت اینه که روی پنجه‌های پات بشینی، پاشنه‌ها به هم، دستا روی گوش. بنزین روی آتیش؟ آره، اگه بخوای صورتت بترکه. دود بنزین به شدت قابل انفجاره. و در آخر اگه گم شدی، موبایلتو کامل خاموش نکن. حتی اگه قفل باشه، روشن بودنش به تیم نجات کمک میکنه تا ردیابیش کنن.